منطقه که ما اون روز رفتیم منطقه هسمدانچ که حدوداً 8 ماهه که از وجود پزشکی بهره مونده متاسفانه و خب کاراشون انجام نشده دهگردشی ها انجام نشده پزشکی اونجا نرفته متاسفانه بیماری قلب و عروق بسیار اینجا شایع است سکته های قلبی رو ما به شدت اینجا داریم بحث بیماری های فاویس در فصل بهار و فروردین ماه بسیار بسیار زیاد اینجا بیداد میکنه در تابستان ما بحث اسهال های کودکانمون رو بسیار زیاد داریم به دلیل اینکه خب خیلی از مناطق ما آب شرب ندارند و دسترسی به آب تمیز و پاکیزه ندارند اسهال های بسیار زیادی رو داریم اینجا و خب نگران هم هستیم واقعا از این بابت مدانچ یکی از بخش‌های روستایی شهرستان فنوج است. امروز گروهی از شبکه بهداشت فنوج به سرپرستی رئیس شبکه به اینجا آمدند تا از وضعیت سلامت ساکنین مدانچ مطلع شوند. کسانی که 8 ماه است پزشک ندیدند و مسیر سخت و دشوار و البته گران تا فنوج هم مانع از پیگیری وضعیت سلامتیشان شده است. ما بسیار بسیار مریضای سرطانی داریم که اینجا اصلاً کسی به دادشون نمیست، اصلا تشخیص داده نمیشن. مریض هایی داریم با قند بالا، مریض مادر باردار پرخطر داریم. اما متاسفانه یه دستگاه سونوگرافی حتی نداریم. ما برای ساده ترین امکانات هم موندیم. یعنی اینجا بفرستمش من بگم مریضی که الان مشکل داری کجا بری؟ بگم برو فنوج، فنوج بده چیکار بکنه؟ دو سال پیش از مشهد به اینجا آمد. برای گذراندن تر اما اتفاقهایی افتاد که ماندگار شد و زمانی که از او خواستند ریاست شبکه بهداشت فنوج را بر عهده بگیرد امیدوار شد که شاید بتواند کاری برای این مردم انجام دهد رؤیایی که حالا امید به تحققش هر روز مأیوس‌ترش می‌کند اینجا تو چیزایی می‌بینی که خیلی متفاوته با چیزی که تجربه کردی تا الان و یه تغییراتی در خودت احساس میکنی که میگی باید واسطی و کمکی بکنی و اصلا انگار شاید تمام این راه و اومدی شاید پزشک شدی تمام این سالها درس خوندی برای همچین روزی و من خب دچار این احساس شدم آنچه میبینید سراسر محرومیت و رنج است بیمارانی که کمی امکانات بیشتر پزشکی نه تنها حالشان را بهتر میکند که در برخی موارد میتواند مانع مرگشان شود تعدادشان هم کم نیست از بیماران فشار خون گرفته تا قلب و عروقی که در این روستاها فراوان هستند اما به همه اینها مادران باردار را هم اضافه کنید زنانی که هیچ آموزشی برای کنترل بارداری ناخواسته ندیدند و اغلب بیش از 5 یا 6 فرزند به دنیا می آورند زنانی که بیشترشان فشار خون بالا و سوء تغذیه هم دارند و از سوی مکمل‌های دارویی دوران بارداری که رایگان در اختیارشان قرار می گرفته رو به اتمام است. نزدیک 900 مادر باردار توی کل شهرستان داریم که مدانچ تقریبا نزدیک 50 تا مادر باردار داره ولی متاسفانه یک کارشناس ماما به صورت ثابت نداریم که هر روز بتونه بیاد مادرای باردارمون رو ویزیت کنه. شهرستان فنوج بالغ بر 55,000 جمعیت داره که 12 مرکز خدمات جامعه سلامت مصوب داره. به اصطلاح همون درمونگاه خودمون اما 6 تا از این مرکز خدمات جامعه سلامتش فعاله و 6 تای دیگه اصلا ساخته نشده مورد بعدی خب اینجا 46 تا خانه بهداشت مصوب داره اما 23 خانه بهداشت مصوب ساخته شده و فعال داره و 23 تای دیگه در حال حاضر غیر فعال هستن خیلی از آنها مثل همین پیرمردی که روی زمین خوابیده عمل قلب انجام دادن اما به دلیل نبودن پزشک در روستا نتوانستند وضعیت جسمیشان را بررسی کنند. برخی از آنها به دلیل ناآگاهی دچار حمله قلبی می شوند که حتی رساندنشان به اینجا یعنی بیمارستان فنوج هم کاری از پیش نمی برد. چرا که این بیمارستان فقط ظاهر زیبایی دارد و امکاناتش بسیار اندک است. بیماری های قلبی بسیار زیاد داریم. در حقیقت سکته قلبی ما اینجا زیاد می‌بینیم. ولی متاسفانه به دلیل نبود متخصص قلب و امکانات لازم البته فقط متخصص قلب نیست اینجا امکاناتی که برای بیماران قلبی باید فراهم باشه سی سی یو آی سی یو بستری بشن اینا ما اینجا نداریم متاسفانه فقط این نیست این بیمارستان کاستی های زیادی دارد برخی از کمبودها عجیب هستند
کمبودهایی که وجودشان به راحتی بیماری را از مرگ حتمی نجات می‌دهد. ما دستگاه‌های ونتیلاتور اینجا داریم ولی متأسفانه به علت نبود دستگاه اکسیژن ساز نمی‌تونیم ازشون استفاده کنیم و بیمارانی که اینجا ما اینتوبه می‌کنیم یا در حقیقت لوله تنفسی داخل نایشون قرار میدیم با دستگاه آمبوبک با دست ما فقط براشون اکسیژن میرسونیم که متاسفانه به علت نامناسب بودن مقدار اکسیژن رسانی اکثرا بیمارانمون رو از دست میدیم. کل شهرستان 3 دستگاه آمبولانس دارد که بسیار کم است. اغلب کودکان در فنوج چندین برابر حد معمول عفونت در بدن دارند، اما امکانات کافی برایشان فراهم نشده است. گویی فنوج یک شهرستان فراموش شده است، یک فراموشی طولانی که هر انگیزه پرتوانی را هم خسته می کند. کمبودهای بسیار زیادی هست و خیلی باید بجنگی تا خیلی چیزها رو به دست بیاری. نه این جنگیدنه خواه ناخواه تو رو خسته خواهد کرد. شده، آره واقعا شده که بخوام دیگه تو این شرایط نباشم، اما یه لحظه از اون فکری که میتونم چشامو ببندم باز کنم فکر کنم 23 تا خانه بهداشت دیگه اینجا برپاست، به ورزایی که 2 سال دیگه درسشون تموم میشه میتونم برن تو این خانه های بهداشت و کارشون شروع بکنن، از فکر این که یه بیمارستانی با تمام تجهیزات با متخصصین زیاد اینجا دارن کار میکنن و دیگه ما مریض های خیلی ساده ای رو به خاطر این کمبودها از دست نمیدیم، واقعا باز این انگیزه رو به من میده که ادامه بدم.